بچه‌ها تمرین اول صفحه 106 رو می‌خوایم انجام بدیم از قسمت مختصات. بعد از اینکه تدریس انجام شده به تمرینات میتونیم پاسخ بدیم. گفته با توجه به شکل مختصات هر نقطه رو به صورت تقریبی بنویس. تقریبی یعنی گاهی اوقات تو دستگاه مختصات نقطه‌های ما جای دقیقی ندارن، به صورت تقریبی میتونیم عددشون رو مشخص کنیم. توی این سوال به دستگاه مختصات دقت کنید. نکته‌ای که داره اینه که از مبدأ مختصات که اینجاست واحدها رو برامون مشخص کرده، ما 1 و 2 و 3 نداریم. به ما داده 10 20، یعنی واحدهای ما 10 تا 10 تا دارن میرن جلو. فقط فرقش با مختصات‌های قبلی همینه. به جای اینکه واحدهای من یکی یکی باشن 10 تا 10 تا دارن پیش میرن. فرقی نداره. باز من طریقه محاسبه و پیدا کردن آدرس نقطه مثل قبله که اول طول و بعد عرض رو پیدا کنم. خب برای پیدا کردن مختصات نقطه آ همونطور که تو کلاس گفتیم، مختصات هر نقطه 2 تا مؤلفه داره، طول و عرض. یا همون میگفتیم اول باید آدرس نقطه مشخص بشه. تو کلاس گاهی اوقات میگفتیم مثلا اول شماره کوچه مشخص بشه، بعد شماره پلاک. یا طول نقطه مشخص بشه، بعد عرضش. طول کدوم بود؟ محور افقی ما نشون دهنده طول بود و محور عمودی بالا پایین نشون دهنده عرض ما بود. خب برای پیدا کردن مختصات گفتیم همیشه نوک مداد رو میذاریم رو مبدأ مختصات. از مبدأ شروع میکنیم به حرکت. برای اینکه به نقطه آ برسم مشخصه دیگه، همیشه اول رو محور طول ها حرکت میکنیم، راست یا چپ. اگه از مبدأ مختصات به سمت راست رفتم طول من مثبته، اگه از مبدأ مختصات به سمت چپ رفتم طول من منفی. برای پیدا کردن عرض اگه از 0 به سمت بالا رفتم مثبته، به سمت پایین اومدم هم که منفی. خب حالا مختصات نقطه A رو میخوام پیدا کنیم. از 0 به سمت مثبت ها میرم، چند واحد؟ این 10. خب من به 20 نمیرسم، بین 10 و 20. 10 وسط 10 و 20 رو میتونیم 15 بگیریم. حالا یه مقدار این نقطه کنارتر میتونیم 16 بگیریم یا 17 بگیریم. من 16 میگیرم چون بچه‌ها گفته به صورت تقریبی بنویسید. 15 16 17 همه اینا میتونه جوابای درستی باشه و غلط نیستن اگه در نظر بگیرید. طول نقطه من 16، یا میگیم شماره کوچه رو پیدا کردم 16. حالا باید پلاک رو پیدا کنم، باید برم بالا برای اینکه برسم به A. بالا یعنی جهت مثبت ها. چند واحد؟ دقیقاً 1 واحد که 1 واحد من 10 تاست. در واقع محور عرض هم همین جوریه دیگه، 10 20 30. یا اگه پایین بیام منفی 10 منفی 20 منفی 30. 10 تا 10 تا هستن واحدهای من. پس من 10 تا میرم بالا، پس عرض من 10. یا میتونیم بگیم شماره کوچه 16، شماره پلاک 10. برای نقطه B هم همینطور. از مبدأ مختصات شروع میکنم به حرکت. میخوام مختصات B رو پیدا کنم. مشخص اول باید به سمت منفی ها حرکت کنم. منفی 10 اینجا منفی 20. منفی 10 ولی هنوز به منفی 20 نرسیدم. این نزدیکی هست. میتونم همون منفی 16 در نظر بگیرمش. حالا برای عرض مثبت 10 ولی به مثبت 20 نمیرسه، این وسطه. میتونم بین 10 و 20 و 15 در نظر بگیرم. شماره پلاک یا عرض نقطه من مثبت 15 بشه. خب من مختصات بقیه رو نوشتم، میتونید انجام بدید و جواباتون چک کنید. نقطه C از مبدأ مختصات منفی 10 منفی 20 ولی به منفی 30 نرسیده، منفی 25 وسطش رو گرفتیم و منفی 10 منفی 15. حالا چون کم پایین تر از نصف بود من منفی 13 گرفتم. منفی 15 هم بگیم درسته، منفی 13 هم درسته. مشخصات نقطه D هم همینطور. از 0 مثبت 10 مثبت 20 این وسط رو 25 گرفتم. برای مشخص کردن عرض یا پلاک میگیم منفی 10 منفی 20 منفی 25. وسط منفی 20 و منفی 30 دقیقا وسطشون میشه منفی 25 که نوشتیم مثبت 25 و منفی 25. برای نقطه E ببین نقاطی که خودشون رو محور عرض قرار دارم. ببین من از همین مبدأ مختصات شروع میکنم، نیاز نیست راست و چپ برم. در واقع شماره کوچه من یا طول نقطه من همین 0. مبدأ مختصات 0، پس طول نقطه من میشه 0. برای عرضش چقدر میایم پایین؟ منفی 10 منفی 20 منفی 25، چون بین منفی 20 و منفی 30 منفی 25. برای F هم همینطور. نقطه F خودش رو محور طول ها قرار داره. از مبدأ مختصات حرکت کنم. برای شماره کوچه یا طولش میگه منفی 20 منفی 30 منفی 25، چون بین 20 و 30 منفی 25. تموم شد، به خونم رسیدم دیگه، نه نیاز بالا برم نه پایین، یعنی عرض من میشه 0. وقتی که حرکتی نداریم میشه شمارش 0.
برای نقطه H هم که بالا هست از مبدأ مختصات شروع کنم به حرکت، اصلا نیاز نیست راست یا چپ برم، یعنی شماره کوچه یا طول من 0، همین وسطی که 0، فقط پلاکش یا عرضش میشه 10 20 25، 0 و مثبت 25. تمرین شماره 2 بچه ها توی دستگاه مختصات به من 2 تا بردار داده، بردار AB ابتدای بردار A انتهاش B و بردار CD ابتدا نقطه C و انتها نقطه D و گفته با توجه به شکل مختصات نقطه و بردارها رو به دست بیاریم. مختصات نقطه A B و خود بردار AB رو میخواد. یادمون باشه تو تدریس گفتیم برای پیدا کردن مختصات نقطه ها همیشه نوک مدادم میزنم و مبدأ مختصات از مبدأ شروع میکنم به حرکت. الان میخوام مختصات نقطه A رو پیدا کنم. خب نوک مداد اینجاست، اول رو محور طول ها همیشه حرکت میکنیم.